سلام بینندگان عزیز، امیدوارم در هر جایی که هستید سالم و شاداب باشید. با ویدئویی دیگر در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. امیدوارم از تماشای آن لذت کافی را ببرید. امروز هم هوا ابریه و بخاری هم معلومه که قبرا روشن کرده. ببینیم چه خبره. سلام. یا الله سلام. قبرا خوبی؟ سلامتی؟ اوضاع حاله؟ خوبی؟ متشکرم. ها اورا نه بیارنی. چه جای گرمی هم داری. عالیه. راستی گمبی یه کلماتی بنویس. نوشتی شو؟ یه دونه نوشتم درونو. بخون شو. تری بخونی شو. آره خود بخون شو. بیانا. درست نه. اینه نوشتیم بیرونه؟ خب. نه نوشتیم. آردان، آراد، داد، سبد، دارد، انار، نان، نانوا، نام، نامدار. باشه عالیه. نه کلمات چینه خیلی خوبه. مثلا تحلای تری با مثلا فرض آرد جمله بسازی، یه جمله بگویی که آرد بنشو. مثلا با همه کلمه خونده نه طریق مثلا داریم می‌نویسیم مثلا با آرد نان درست. یعنی چی؟ بگوش جمله ناشنای بگو. درست داریم توضیح بابا. بصورت فارسی بگوش مثلا. نه توضیح. مثلا آن مرد با آرد نان درست کرد. خب یه ایده گم با چه بیدن؟ با نام بگو جمله بساز. مثلا آن مرد مثلا آراد نام داره. آن مرد آراد نام دارد. باشه خوبه عالیه. خب یه کاربری هم آورده من. یه کاربری بی زحمت، یه کاربری هم کامل کن. یه همون چنه یه هم چنه دونه با هم گوشا. اولی چنه بخونش؟ دی آ سی داست باشه. حالا بنویسشون هر چیزه. دی آ سی. بعدی چنه؟ بعدی عصب. نه عصب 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 عصب. خب سی ب. خب حالا هم یه هنه بخون. یو ها سی بی ده سبه. خب سبد چند بخشه؟ سبه ده بخش. خب بنیسم اینجوری همون دو. ها س بی سبد. خب حالا پایین صدای عجب نیست. بی خب هنه بخون حالا. اساس. این اساس نه یعنی مثلا پتو دشه که وسیله. این اساس یعنی پایه، یعنی مثلا ریشه هر چی نیگون اساس. خب حالا چند بخش اساس؟ اساس دو بخش بنیزش. ساس طوری نیم. خب حالا صدا عجب نیست. عبادم کشکلی نماندم یا آنا بزن. نه هم کلن امو آنه با سر سر سی سی.
بریم سراغ بعدی مثلا 2 تا دومن حرفن بالا بنویسیم گلجل بنویسیم سا خب این ها باشه این سا بعدی دا بعدی ما بعدی به بعدی ده بعدی سه خب خیلی هم خوب عالی. فقط سی تکلیفی که مثلا اون شوخی بنویسی یکی 2 خط این 2 تا کلمه رو بنویس 2 خط یه نه یعنی تقریبا 8 خطی 8 خط یکی نه 2 خط یکی نه 2 خط تمرین کن 2 خط بنویس ها چون نزدی خب حالا برو سراغ بعدی تونه اسب خب برو سراغ این بعدی نجیبی تونه سبه اینه با بنویسم این سیشو حتما بنویسیده خب باشه میخوام کن یه همیگار رفیق شو بی که تو ها شما پیراسشی با وازلی بس میشه؟ بازم ده لوکوسش چای نیست امور چرا بیه ایمه ها؟ خب تا خمار دانش تو اینه یه درانه زنی تری بزنی یه تیشه
böyle bir cebim. سوراخ افتاد. بوده پسیمان ایوا. فرغونه زیاد به خرابی. شکل نمیشه. شنکه میشه. استنبیلی نموش. جاتری بیستمدی استنبیلی نموش. باش داشت. چه؟ فویل؟ بله تو سراخ هم دستش رو. Rumão. Deixa eu ver como. Deixa eu ver.
هی اصلا دوی میزنی به بالا. میخیلی تلفنش سخته رو بینی؟ چون یو مزاحمته. چون این بالکن مزاحمته. سپا اصلا نیتیست داغ ها؟ ها متابعه خوب گرمه خوب نه؟ خیلی راحت بی یعنی با یه بار تشم دور کنید تموم در زن نسوشان نمیخواست تشد در چیپی چیز روزانه ناره اوسه در همون لاش باز بی سردی چی یاری ورد سو چه دقیقا زین بیت دادا تو خیلی بین دلیس در نه مثلا گرم
هردیم دست چشم سیب زمینی لکن بوشیار نه یا بوشیار نکنه صوته بون باید نه صوته نه چه این قشنگ تر زنید کو سمت باراش بهتر زنز ها ها گوش صاف تریم نه قشنگ تر انگار یا ازم تون دیجه نه هم شاید سیمان زیادتر بود نه هر چی سکو ارچویلش صاف تریم آه سلام خوبی سلامت سلامت بنده من سلامتی بنده خوبی بیبه دو اجریتشو دوارجه دن هر بنده خوبه ولی میه دوارچه رضایت عشریه خیلی هی پاسگاه هر را گداری می خامدم بس نه هیچی داره زیمو این تو چه بیا تا برای میشینید بعد دوار خو من خواست گول میده واسه تو نگی من گیت بیا بچی مثلا با صحبت رو من پاسگاه می اون رو ما بیگو سنتی نه دیلو باتی پیلیه میون پا نراه نه پیل داره نه هیچی داره برای تو برای دوار خیلی روزی من همین رو خواست بی گول میده یه نامه او بیچه بسا تیم امضا کنه بعد داره گول میده ها همین دور ها یعنی تو خواهر نوری همه سمت سیدی بود نه همه باید دوار دو اومم با شهادی دن اونو بوده زی نه زی ایزا که نقشیان خطه نوشی تی بوی خواهر نوری ها نه من نیتم و باوزه چه کار این انجام میده خلاف انجام میده خیلی البته سندی خواه زندانی داری چه منتون به میچه البته باید برای زندان باید سند منجیرو نه هر طوری بخواد تو گذشت کنی حالا قلمه یه توی بخواد توی نمیخواد تا بالاخره یه فیچه میکنی سی قشنگ بیمهی هم به گفتی رضایتی خواهم بالاخره من همه یه طوری یا قولی چه یا نی چه خواست بی گول میدی ها یه رو من همین رو خواست گول میدی ماش من میو خرد نومه نو خرد دوریانه رد نومه ولی خب ما رضایت بدم ما دو اجران تشانه بخش آزینی وجود دو اجران بیانتی هنالونی چه مثلا خیلی گم پشا خازینی بود به دو اجران من تخم چی تخم بود ایزی کوی رضایت بود اگر پیشا رضایتی دین چی دو اجران بیانتی دواره نوید میبیانی رد ها خب فهمه به رضایت بود حتی باز داری تو او دوار اما چه که شی چه هونه زندگی داره این داره نیا خب همون زنده این آرام درستی به تیرانی سوسته خطا حتی تا به باید فتر به به چیزی به تیره به نچیدم به تیره به هر طوری رو چیزی بیدی اومیرو خب من میره قهرم میرم بس از ستامونی دوارجه قول که چی دوارجه من فیم باشه من رضایتی دم بدی گم نه درست اگه من رضایتی دم تا دوارتم نه زندانی داشته بود نه سنن من اجره و نه ها استنا داره جرا خب اگه اصلا اگه یا وقتی بیدی صبح می اگه تام بیابرز زندان خب اگر ته خود دوارجه من نیدی من رضایتی دم چی دواره به هیز مشکلی داشت من تو اگه نویدون تیم باد بون بگه خب نه تی بود دوارتن تی بود دوارم باد تا خب آزاد با اوزم چون همین این دوار هونه داره زندگی داره این داره
ده سوای سرمو خب همو مگنانا ولی دو نویل متیمه نویل تایته خب من نویل تان بیاجم منید خدونون دوایل تنه خب من باید بیام کسی دوی ستا مرازی کن بیایو خب چه شونه من بالاخره طوری زفشوی کنم هیچی شونه همین تو هم بس مونه همین تو هم بس ستامو هیسو بای هم چکه تو هدا سرد هدا جرم هوا هر برزه بارونزه تیتانی دویسی دوارجه تیتانی دی سکونت کنه و سرما چیه شوی کنم تو دا تاهنه شوی اگر خیلی مرزاد ما دویرید تمام باید بیاجم نبی قولی کنی تمام دوجه آقا من رضایتی نمیتونم به دوجه من بیان تیم خب طور نیست شما یه رضایتی به خب نه یا چی ده بخوای نیگم آقا دوجه من بیان نیگم اصلا مرتیو خب نیگم آقا نیگم درست اگر دیده چون آقا بیا اگر هی بیان تیم خب بیان اگر هی بیان تیم اگر خشود دلشو بخوا هی بچاشو دانو همه چی آقا حالا نه عجل تو دوجه بیان تیمو من هر روزی که خواستیم بیان همه آقای فیلم بردار خوش شاهده خشم یارش یارم هر طوری بگی نیخوان برنده نمو همیلشو ایان قد واجبه بدون تلفن چه خبر داشته و میزه چه مشکلی داره خب طور ولی آدم نه ایچونه هم نه باید نامه بنویسین چون به همین راحتی نیو نه با نام بینجا نامه بنویسی چه دور من آزاد کنی خب تو منم مثلا به خاطر دور خوش خب طوری نی نه آقا نامه رو باید باید زای بگی خب میراش بحثشی کنه این نیوجیده اون پیل کوده بیارم بمش خب من همینه گم خب طوری نی رضاوتی دوم خب ولی به شرط رضاوتی دوم چه میدواجم نه بری بیان بهشو اصلا بیان همینه ویسه نه جی مثلا یه ویدا بیان تیمه برن بیان امتی خون ویسه ولی هر وقت چون سرم بزنه بهش هر چون خواست بیان تیمه هم بیان دوری نی اگر وسط هدایتی مخل دوارجل مد همه چی که ده هموره نه ده دنیا تو دوارجل مد بگم بیام این سرمایی رو داشتی دیتی نه ایده شویاتی ولی هر ویش خواستن بگوتن بونه ما نه نبانه دیروتن سه خب من کارشون باتی میخوان دوارجل همه آقای این همه آقای فیلم بردار آقای فیلم بردار یاره تعویدی مدشو یا رو در رو تیم ما آقا هرچی خوشو خواست یا رو خواست اومد تیم هم دیوم راضی نیستن مثلا از ناراحته هم خم یارم شو یعنی لیشه یعنی هم یارشو تخود باش فقط با اجازه نبیدی چه اونو بیان تیما هرچی دیان تا همونشو که راضی نیستن میرو ناراحت دیان سردشو بیدیان این بی یارشو تخود ولی تا هر بید بیان تا منه میگم چه اصلا خب طور نی ما باید 2 تا نامه بسینیم خب یه نامه جناب عالی باید و تو بسونم که رضایت بی و دوار یه نامه هم خالی سونیم خب که دوارجلته مثلا آقا مثلا بیان تیتو ولی هر وقت هم لازم بو مثلا حواس اون نکردن تو باید برن و بیان خب طوری خیلی هم خوبه خیلی هم کار خوبی مدیونی ها دوارجل نارد خب طوری میگم فقط اینه با اجازه نبدین چی اینشو با خون بود خب مشکل نه طوری قبول دارین؟ توش آقا با خون بود شما قبول دارین؟ جده با خون بود جده همیشه تی خون بود هر وقت یه سری بیانش ها بزنید نه یه سری ایترین بیان بزنید مثلا تا هر وقت آقا مثلا فرض بونشون مثلا بیان تید طوری نی؟ تو مادری گناه تندی که مجردن خود هر توی تو بخواه باشه اگر سرپرستشو بو هم طوری نی ولی هر بونه ایمانه دیده آقا باش من هر وقت تو باتی همه پیا بیار شد آقا همین آقا خوش شاهده خوش با جای تریدی ما مشکل نه باش اگر خواستن یه روته مویسن اگر خواستن در روته مویسن چه راحت باش نه ترس داشته با بگه مادرمو ایزانه بو خودم باباش میکنم میخواه شاد میره آقا ایمانی هم راضی نبیین مثلا امکاناتی رو راضی نبیین من جلوشون نیجنم چه برف بو بارون بو مثلا سردش خب من اگر شرایط دیوم واقعا نیتره خب من اصلا قبول نیکنم دیوم واقعا شرایط چه بیاریشو عروته ما هم توجی نیست و دید رضاعت به چه پیا دیپا دور میزنه باشه خدا شد توی تا بخواه باش چشم من دست دادم گفتم یه 2 تا کاغذ بیارم
اجای تریا بنویسیم، ها. داره کاغذ قلم اینی به باشه. دفتر خمیره دفتر خیلی خودکار تایی خودکار بیارم تا خدا بنویسم شکر تا بنویسم روز رمی بالاخره خب باش تا خودکار بیارم باش یه خودکاری بیا برو یک گوشینه بسو بگیرش تا بنویسم اینه ها تا بنویسیش نه اینه ها برجله بنویس چه دو تا برگه نیست دو تا برگه بنویسش درد سر نبابی خدا شکر کاش بده دو تا برگه با بنویسی بله دو تا برگه درست ها یکی سی تو چیزی دور چه آزار بود بله یکی هم سی چند سی نویک بله بله درست دیگه نکنی که مخی سوال ندارم نه خیالت راحت چه اصلا گوجم خیال راحت بود ایما از این گولجل میزنیم چه رو سوال ندارم ایشا خواستیم ببینه گولدین از این طریق نه دوباره ایده آزار بود نه نویده بیدی بیا من نه. بدی چی خدایی بنیسی چه تموم بود ستا بیا حالا اینو بی چه رضایت بدی چه این کار قبول کردی بخوام بمیرم دیره از اون نه وجدان در نه داره چه تهم دو عجلت دیره از اینی نبینی هم باز ایما بونی شو هم وقت بونی خب شو ما قول دارم من نیگو میانتشا بالاخره شام ننشین بواشین دلشوی خواب بیان هر چی خشوک خواستن قول دارم چه در پاسگاه دادگاه و اداسان نه در همیشه این بین من خوی آقای فیلمبردار خوش ایتره مثلا برای رضا بزنه سپنده بیا در خشی بره ایزنه سپنده در سندش هم آزادی بود دوره دنی خواه مثلا نجرانش بود اگه ما خود میبینید و خوبی هلا بود بهتر از اینش برای پاسگاه دادگاهش خود میبینید مریض ها دیست یا من دارم نیتران ده هزای برم بدیش هم نه ما هم دید وقتی آن نباد یه کاری کنه چه رضایت بخیر نبو بر رضای خود نبو رضایت باد یه باز نامه. فراهم بود یه نامه که مرد داریم که خانم مریم خالدی که به قید ضمانت آزاد می باشد از این تاریخ یعنی دی 9000 تاریخ رضایت کامل دارم و هیچ بهانه‌ای ندارم و این متن را در کمال عقلانیت امضا و اثرانگشت نمودم خب یعنی در هیچ اینا رضایت کامل داد من دست حالا حسین من هنی خواب بنویسی چه از مثلا منی برجه ایوری چه بنویسی ده بسه چه مثلا من به خاطر پس رفتن دو ارجلم رضایت دامن اینم اضافهش ها مثلا بنابراین چه عجب مثلا بخوان دو ارجل پس این نه رضایت- یا روزی این رضایت به این دلیل است که مثلا چه دو ارجل خیلی خواب بوده ضمانت فرزندانم را به من بسپارند در غیر این صورت رضایت نمیدهم یعنی مثلا اگه آزادم رو بو نه، بوسه بخوان نه. اینو دو ارجل نه، هم نوشته. برسونه دوباره نوشته بده کامل نوشته خیلی چه در حالا تا یه سن نامه هم بنویسم خب این جانب بیگم خالدی تحویل دهم و فقط در زمانهایی که آنها بهانه پدر بزرگ یا مادر بزرگ بگیرند آقای اپراتور بیار تحویل مو بده آنها را به ما تحویل دهد تا هر موقع که خودشان خواستند بیگم
خالدی امضا اثر انگشت. خب ماژیک تو نمیره؟ داخل این پلاستیک با ماژیک چی بود این میزنی؟ ماژیک بود. بیا بی زحمت. دیگه نمیشه خود خودستو بزنیم با ماژیک بگو تا اول سب تا سی دو. بریز سر تابلو؟ نه بریز سر تابلو. بریز سر این تابلو. تصویر؟ نه قشنگ این بود. این بود؟ نه این بود. خب انگشت بی زحمت بزن. ما؟ خود بزن اول سر اینا. اول تو باز دیگه اول تو بزن. فرخوص برجت اینه این نیست تصویر ماژیک بیشتر خودکاره بیا خودکار با پلاستیک نیو. خودکار بیا. دست خودکار. چون که با این بیا نیست این با پلاستیک بشه تو. ماژیک چون که اینه را بیشتر سکوت. چیز اثر انگشت بود چیز بهانه‌ای نبوده. دیگه تبر بزن بزن کنه تو بذاری رو نه سب کنه این جانه ها بزن همین رو. همین رو احسن. خب امضا هم داری؟ نه امضا پر امضا باش به گلو نیزه خب حالا بنیز تا بنیزم کورا خالی بیارش. بیا کبرا خالدی رضایت دارم. خب دست بزن ایره حالا بی زحمت شما هم دست بزن. دست بزن ایره بزن ای رو. بساشش بساشش خب بزن ای رو. همین بزن ها موجم. دست صوبیوسه نرای بگو گولوزن یا مثلا نه که گلو نه گوله نه گوله نزن. دیگو اوزه صوبی سوال ندارم یا سیکو اوزه نرای مال بگوی مثلا او گولوزن یا مثلا برجه چی باید تحویل بیدو سینه بگو نه خدا برگرد مثلا بوده یه بگوی برگرد دو تا کپیش یا بیارم. فلان یا بهمان آقا رضایت این دی چی دوره آزاده بود چی دوره هیچ بحثی در موردش نبود کسی دوره رضایتی آقا سی دوره جنم تمام او بیر گنده صبح درد داراتی خیلی سی جوانی دارم خدمت دوره خدمت هستن پس چی بود نه مقدار این نویده این نشده باشه که آن زیران بی باشه آن زیران بی یعنی چی نگاه ها سرگرمی بیه سرگرمی بیه خب نگاه میاندش خب مثلا تسه که آنها نشونی قد ناراحتیشی بیان تا این دویشون خب دویشونو سنه چی هم پناه بر خدا ولی تو دوازده من هی بدی بیاته و همه اقای امپراتور هر دوازده دم بونا بیده روانه جرن تراشو باد کنی بیاته ایمان آقا من هر وقت دوازده من نیترم هر وقت خیلی انسان بدنی خیلی برین تی مادر بزرگ تی پدر بزرگ مو آقا فیلم هر خوشحالی یارش باد بیارش طوری نه هم باشه خواهم مریضم نیترم هی بیام بره خب. بدی دوازده باد بیای به خودم طاقت ندارم آقا یارشو ناراحت نبود به خدا خدا بخدا ایدون ناراحتم خب باش طوری باش حالا طوری نی حالا این برگه نه هم داشته بود که این برگه که رضایت این خانمه اصلا بردارش یه دبوریش دیستر پرنده ها باید دیستر همون پرنده بشه همون اون دارد بگم بگو برده بگو اینش دیستر پرنده ده تمام دیستر پرنده این نیسته چه مثلا اگر همون محلی راست شدی برای اینه بگم ده تمام بویره ده درد سر ناره چه در سر ناره پاسگاهی ازیته یه همی برگیرم تو بردا نه این ما این تخمون چیز درد سری نبود نبود می یکی کپی هم باشه روشو گرام این خشو خدا باخشونه این خدا باختونه می یک کپی و ریه می گرام طوری ما اینه اردوری یک کپی هم باشی جرم در نشکات چی ویدو در خدا نه طبق این نامه انگشت هم زینه ها بیاین سرم بزنین موتوری نه اشاق بیاین سر بزنین نوید تو بزن مخنی گم نیخنی زلاتون نیجرم یا مثلا تو از این این تاریخ تاعتیم بونا بجرن
بختم باش دیگه ختم باش این خیلی طریق بهتر خدا شکر. خب خیلی هم خوبه تو دست در نکنه. تو یه کار خیلی خوبه اصلا این کار خداوند هم دوست داره کار خوب. واقعا کار خوب چه کار خوب دست در نکنه. هر ده تو بالاخره از یه اینی سلامتی و همه بده بشه هم بده. دست در نکنه. خب بشی تا دیناره خبره؟ نه ممنون دست در نکنه. و برای نیست آقای فیلم مردار باید بیاد چی بیاد جلی برای نیست. آرون نه آرون بابا من برم ساعتشو کنم و همیشه ریشون هم زنزور کنم دست اساسش نه لواسش نه قدم بس نیام خب من به آقای فیلم مردار صبح بیا صبح همه در لواسشونه هرچی داره هرچی چه تاب جا شه این بشه همه خب یا باش در همی آقای فیلم مردار خوشیار هاش دست در نکن ممنون خشوم شای من دست در زمکش باش خدا از اون بحث گناه داره تا بخواه برای دیگه نه از یاد بخندی یا بینی فهمه دیگه چه بفهم؟ بابا در زاید اصلا اون روز ایگار یه دیدی من رسید جن ها اینه حس خیلی خوبی داشت قبول کردی یا بینی زره زره نه خدت نه دنی ترن ایگار بینی زره اصلا اون روز بهترین روز نه چرا بیچ اومه ها با خاطر دوشی خود نخواهد به این چشم آمنه دوست باید داشت منو یه جایی این به چشم دوست نداشت به چشم هم دوست داشت بلخره ها؟ خب نویش هم دوست داشت نارات هم بسیشن نارات هم گاورشن آره مشکلو یه این مهمی میدونی زر سر سخمه تشی رو هر دست دخم خونه بود تش رو بدهن تش بشه خدا شد یا خب بارانی بود چه رضایت داده و قرار صبح دید گرجل بیان تی بود کاملیان دیان تید خیلی خوبه سه مدرسه رفتن خیلی هم سخت ها من از رفتن هلن بریم تا خون بریم یارمش دست در نکن خون کمیتی اصلا هم تو کرم تو سیمان تا نزدی سیمانت خوشی بود الان هر دو اینه سیب زمینی اینجا سیبه سیب زمینی پیاز نساد داره بودم آشتا بخوام بخوریم خدا شکر دسته های مزاده حداقل دقیقه تنها نیستی ده نفر داده بهلین انسان سرگرمین واقعا خدا شکر خدا شکر میخوام دیگه اون من تیشویم با خدا سر راضی هم نیستم چه بیاجر بگیری خیمره مثلا اونی نه با همون بگفتم نه بینینو درست ولی دوست داشتم بیاجر مثلا تی خون بود تی خود بود بالاخره بهتره آقا تی اونه هم برن میگم تی اونه برن ولی اون رضا ناشه چی بیان تی مثلا چی تی روز از نه یه اتفاق نیا هیچ وقت تنیان رضا نیان نه اصلا امکان نه قبول نه برای چقدر سخت بیسیش سخت بیسیش چی خواستم خیلی سخت بیسیشه این چه دوست چرا برندم من نیگر چشم خدا حافظه گولو نزنیم یا خدا چه بایم راحتی بالاخره او تو حقیقت گذاشتی تا من دوست نارم بخدا اذیت او من دوست داشتم که اذیت او همون دوشم خوش با اذیت مو بخو من فقط دوست داشتم دوشم رو میاد بخدا پیاسی سمه هارده خوبه بخدا خوب کاری چیدی ولی انسان داریم سرما خوره ماس بزن غیر ماس بزن داشت نبود چنار تنگ چنار تر
سعی کنم یه اینا تختی هم راست کنم که او تا سر تخت خوزیم جاش قشنگ ابتدان راست کنم خواهم راست کنم وسیله یوم بیاری وسیله آرام راست شو جاشو خوب صبح زیر رئیسی شو؟ سیداریل؟ ها ها زیرم شو آرام شو دست در نکنی آرچی کاش دست صبح بیان خیالش راحتی بود جاشو خوب نیست حتی قبلش ایران شهر و ایام باو سرم شو باشه دست در نکنی آرچی پاپی پاپی زی تو سری چنگینه خیلی باحال پاپی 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 رزاق نخور اگر ایلسا و هلین بیان ها باشم بازی کنیم خیلی باحال ایلسا خیلی اینه ازا خیلی خیلی دوست داره هلین جفتره خوبه این سیمانه که تمام بابو فقط او سیمان اینی شده سیمان سریشه با یه استادی باید بیان نیته نه یه فقط مثلا با دست ترس نه چون بعدش میخواه ایزگام بابو باید حداقل صاف تر با باشه صاف نه یه خوبه که خون زمین خوبه ها یه سی اولی کار چون انده الاف یو بیدونم چی صد در رو سر رو خواهد الاف زنانه بیاری تا سیمان زنیش خردی خواستی دلی آزاده یه روش هم بیا زن شده ولی اینش یه خواه بیشتر سیمان کنی این باید یا تا ایران بگم ولی اصلا این سر خیلی قشنگ تر زن زیتر هم زنه زنگار سمت دومونش خیلی بله شاید اولی ولی ها چه نبینی مثلا آن خوباره نبینی ایسا بهتره و مثلا در دونان ستو به عالیه بی خیلی کار شدی هم خیلی کار شدی مهم نیست و کارس رو خدا شکر یادم مهم نیست و کارس نست خندم نیست و صبح باشه قندی آره خنده
باید رسمانم که میبینی؟ چه هیچی ده نقدر نه او بره میگم نه او بره نه خاک بره نه تا برم بیارمش توی؟ خیلی گاز نمیشه. خب کبرا کار نداری میده خواهم برم به سلامت. انشالله صبح قطعا روز خوبی داری ممنون قربونی. خواهش کنم خدا حافظ